امی زندگی توحیدی، زندگی خدایی اگر دمنی دنیا اپلای مشد امروز که یک خطرناک ترین حالت برای دنیا آمده که بعد از جنگ روسیه و یوکرین یک جنگ دیگر که است در راه است. خدا نکنه جنگ شروع شده. ور دنبال کن بخوانین تزیه ها را بخوانین، از اخبارات دنیا آگاه شونین. مو بعض وقت سیاسی مسائل تو کنیم گیار یعنی انت شد. پس پشت درو چی کار مشه درو دنیا منیش چی چینجینگ درو مایا بلاک ها چی تبدیلی مشه. مثلا این زمان امریکا کدی روس دچکر است. کمیتمنت شده بود مابین روس مابین ببخشی امریکا کد چین که تو در تایوان نیرو دیپتی سپیکر خو یا سپیکر خو نیرو کمیتمنت شده بود. لیکن مینگرنی که سپیکر ازو که باوجود از امریکا در تایوان موره. تایوان خبرم که یکی از چین ادعا مونه که یکی از صوبه‌های از مسته، یکی از سه ملک از مسته تایوان. این موره چین هم که است یاخی شده. درو تمرین کدریه د ملک خوب دمصد درو سایرن درو زدریه مختلف ایرپورتار تیار کده، مختلف جازار تیار کده، مختلف میزایل ها که تیار شده. خدا نخواسته اگر جنگ شونه مگه مردم جنگ روسیه و جنگ یوکرین را فراموش مونه. شما تو که جنگ یوکرین و روس کی شد تقریبا 47% گندم و روغن دنیا امزی دو ملک می مدد دنیا چی غوغا شد، روغن غیب شد، آرد که گندم گیران شد، پاکستان چی گیرانی شد از خاطر دو ملک جنگ. و اگر ای جنگی تایوان و چین و امریکا اگر باید خب پاکستان هم همسایه چین است، ایران هم است و دیگر ترکی هم است. حتی بسیار وسیع پیمانه تباهی پیدا میشه، وسیع پیمانه. خب علی بیا تو کنی که چرا این جنگ ها میشه؟ این ممکنه یک کمونیست یک سوشالیست او بگه جنگ اقتصادیه، ظاهرش جنگ اقتصادیه دیگه، چون امریکا میخواد که دزی جنگ که اگر یک چین انوالو شونه و چین درگیر کنه که تایوان خب در دنیا چین سامانای چین حتی گلاس هم از چین مایه آجکل. پس پشت از چیه؟ سوشالیزم کمونیستا اینار مگه که اقتصادی جنگ. مود حساب دین چی مگی؟ مو مگی اساس خوب دخور گوش کن مبنایی است که نظام سرمایه‌داری نظامی از امریکا یورپی ممالک اینایر مگه خوب دخور گوش کن. ما بسیار سیمپل مگم مو باید خدا را کنار بیلی او شما گفتم مانند گڑی درو کائنات همی چلانا مو باید فایده از خود خیال کنی. در ازیرا اگر یک دم فایده خود مرسی اگر ظلم هم کنی ظلم مشه اتوماتیکلی کاری خوب. اگر کاری خوب رکاوٹ جور مشه کاری خوب رکاوٹ جور مشه او کاری خوب مشه اتوماتیکلی کاری ظلم بد مشه. این تیوری از اون است، بنیادی از اون است. ممکن نه اسلام مگه نه ممکن بنیاد. پس پشتی تمامی از این جنگایی است که شما خدا را کنارشتین، شما توحید را کنارشتین، شما ورلد ویو توحیدی را کنارشتین که امروز درگیر شدین. چند عده دمنی وال استریت که مسائل چی پسند دمنی فرانس هم پیدا شد، منی امریکا هم پیدا شد، منی یورپی مالک هم پیدا شد. منی فرانس کی پیلی جاکیت بود، جاکیتای زرد که موشیدن یا دمنی وال استریت که اونا جلوس برکت اونا چی میگفتن؟ اونا میر میگفتن یا 1% برین 99% در حکومت مونه، پیسه دارا، امیرا، 9% خزانه دنیا، پیسه دنیا، دلار دنیا برای گیری 9 نفر است. یکی سیشی گیری دیگه شراب آبادی دیگه. چرا مگه ایتر باشه؟ اونا تازه متوجه شده بودن. ما خود 14 سال پیش میگفتی که اینا بنیادی از اینا یکی اینا امو خدا را کسی کنارش بود مانند گڑی کی گڑی بس جور شد بس بی خود چی چلیده بوره. اینا این تیوری را پیش کرد که خدا گڑی را جور کرد، خدا کائنات را جور کرد مانند گڑی ده حال چیست و از بعد تحویل انسان ها کرد که امروز ما میگن که نتیجه تحویل انسان ها چیه؟ دربدری و خاکبسری و کشت و خون و غربت و گرسنگی و قحطی، آلودگی هوا، اصل فروخت کدو،
اینا برای چیه زنیمن؟ برای زیست که اونها همون چیزی که اهل بیت ششم امام ازمون گفت، دیگه امام ازمون گفت که خدا را ما میخوایم دوسط بایرین شما زندگی خود زندگی خدایی جور کنین. امروز مو درگیر و یک خطره کی گنٹی دبره منطقه بلکه بره دنیا نموشد از خاطر جنگ چین و امریکا و تایوان.